درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 403مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. در اپوزیت بیشتر به اخبار هفته قبل از برنامه و گاهی ریشه های آن در اخبار ماه‌ها و سالیان گذشته پرداخته میشه تا الگوی رفتاری نظام مقدس بهتر به نمایش گذاشته بشه. نتیجه کلی که از سخنان آخوندها و پامنبرایشون میشه گرفت اینه که هر چی میگن درست نقطه مقابل حقیقته. در برنامه این هفته نخست به داستان تنش میان طالبان و جمهوری اسلامی به بهانه حقابه پرداخته میشه. سپس سخنرانی رهبر نظام اسلامی در مرقد رهبر قبلی نظام اسلامی مورد بررسی دقیق قرار گرفته میشود. هفته هاست مردم سیستان در کنار بخش خشک‌شده دریاچه هامون تجمع برگزار میکنند و به دولت کنونی افغانستان اعتراض میکنند. همونطور که جمهوری اسلامی از نظر بسیاری از مردم ایران حکومتی ضد مردمی به حساب میاد، طالبان هم از نظر بسیاری از مردم افغانستان حکومتی دست نشانده و غاصبه. شاید به همین دلیل بود یکی از نخستین دولت‌هایی که 2 سال پیش بعد از اون همه جنایتی که طالبان در افغانستان انجام داد، طالبان رو به رسمیت شناخت و فرش قرمز براش پهن کرد، دولت جمهوری اسلامی بود. به هر حال اعتراضات به بهانه آب هیرمند بالا گرفت تا جایی که 29 اردیبهشت ماه وزارت خارجه جمهوری اسلامی رسما وارد عمل شد. وزارت امور خارجه کشورمون با رد بیانیه هیئت حاکمه افغانستان درباره حقابه هیرمند تاکید کرد حاکمان افغانستان در عمل تعهدات ناشی از معاهده رو اجرا نکردند. چند روز بعد از این بیانیه وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم رسما اعلام کرد طالبان رو به رسمیت نمیشناسه. خلاصه 3 هفته پیش بازار این جور موضع‌گیری‌ها در بین مقامات نظام مقدس گرم بود. طالبان امروز عملیات اجرایی بخش‌های باقی مانده از یک سد جدید را در افغانستان آغاز کرد. به گزارش خبرگزاری صدا و سیما از کابل، این سد در استان فراه در غرب افغانستان قرار دارد که این اتفاق به نوعی تشدید کننده اختلافات آبی موجود به حساب میاد. و حالا مسئولان جمهوری اسلامی، همینایی که با اصرار در احداث سد گوتفند در خوزستان نصف یه استان رو خشک کردن و یکی از بزرگترین منابع آب شیرین کشور رو تبدیل کردن به دریاچه نمک، دقیقاً همین آدمایی که با احداث سدهای مشابه سبب خشک شدن دریاچه ارومیه و زاینده‌رود اصفهان شدن و طالب بختگان و موارد مشابه اون، نگران خشکسالی دریاچه هامون در اثر احداث سد طالبان شدند. در این باره گفتگو می‌کنم با مدیر کل آبهای مرزی وزارت نیرو آقای وطن فدا. سلام بر شما. بفرمایید که ساخت این سد چه تأثیری بر هامون در ایران دارد؟ با این سدی که ساخته میشه و آبی که کنترل میشه، اگر هامون صابوری هم خشک بشه، عملا توسعه گرد و غبار هم منطقه زابل و هم منطقه زرنج افغانستان رو میتونیم تصور بکنیم که اینا کسایی هستن که خودشون در ایران مخصوصا تالاب هورالعظیم و شادگان خشک کردن تا راحت برای چینی‌ها نفت استخراج کنن. نتیجهش هم این شد که اهالی چند شهر بزرگ استان خوزستان هر سال بدترین نوع آلودگی هوا و ریزگردی رو تجربه کنن. بله، ما رکورد زدیم. حالا همین آدما نگران خشکی دریاچه هامون شدن. این روزها اجرای توافقنامه تاریخی حقابه ایران از رودخانه هیرمند ترجیبند همه مسئولان است. رئیس مجلس هم در این جلسه بر اجرای این توافقنامه که توافقنامه غیر قابل خدشه است تاکید کرد. از مسئولین افغانستان می‌خواهم به اراده مثبت جمهوری اسلامی در این باره پاسخ سازنده داده و با توجه به ذخیره آب کافی که در خاک افغانستان وجود دارد از ایجاد یک مشکل جدی در روابط دو کشور پیشگیری کنند. این اظهارات هم مربوط میشه به روز سه‌شنبه 31 اردیبهشت ماه. از اون طرف مسئولان برجسته طالبان هم به این حرفای مسئولان برجسته جمهوری اسلامی واکنش نشون دادن و همینطور این یکی به دوهای لفظی ادامه پیدا کرد تا رسید به درگیری لب مرز. یار پیشی به دست نگاه کنیم، پیرمرد اون سفید، بله این هم از وضعیت خدمت ما. بیا با طالبان کل کل کن،
و بالاخره 10 خرداد ماه وزیر خارجه جمهوری اسلامی به نوعی کل داستان ماسمالی کرد و گفت طوری نی. وزیر امور خارجه در گفتگوی اختصاصی با خبرگزاری صدا و سیما در پاسخ به پرسشی درباره تحولات افغانستان با اشاره به اینکه نگاه ما به مرزهای مشترک راهبردی و ناظر به توسعه همکاری‌های تجاری و اقتصادی است، گفت در روزهای اخیر درگیری‌های پراکنده‌ای در برخی نقاط مرزی ایران و افغانستان انجام شد که مقامات هیئت حاکمیه افغانستان به صراحت اعلام کردند این درگیری‌ها هیچ برنامه هدفمندی را پشت سر نداشته است. در موضوع حقابه هم ما از مسیر حقوقی و از مسیر سیاسی مسئله رو در دستور کار داریم. مقام‌های دولت افغانستان یعنی همون تروریست‌های طالبان اعلام کردن هیچ برنامه هدفمندی نداشتن از این درگیری‌هایی که منجر به کشته شدن چند تا مرزبان ایرانی شده. یعنی حالا ما باید منتظر باشیم که این دوتا گروه عقب افتاده افراطی با هم به توافق برسن. به نظر میاد جمهوری اسلامی مخصوصاً میخواد جنگ را بندازه و به هر حال با این وضع مملکت و این حجم نارضایتی مردم از حکومت، جنگ میتونه بهترین راه فرار برای مسئولان نظام اسلامی از مخمصه‌ای باشه که خودشون درست کردن با این وضع مملکت داریشون. جنگ با طالبان اگر یه زمانی اتفاق بیفته به سرعت به داخل ایران کشیده میشه و اون همه سلاحی که توی افغانستان آمریکایی‌ها جا گذاشتن. ایجاد ناامنی و هرج و مرج هدف اصلی مسببین اینجور جنگ هاست. اختلافات مشابهی هم در مرز شمالی کشور با جمهوری آذربایجان وجود داره که با سرکار موندن اردوغان اون اختلافات هم میتونه به شدت و به سرعت پررنگ بشه. ورود به دو جنگ در شمال و شرق کشور به راحتی کل کشور به آشوب و هرج و مرج هدایت شده‌ای میکشونه که به بروز جنگ‌های داخلی هم ختم میشه. با این تبلیغاتی که این رسانه‌های خارجی، رسانه‌های فارسی زبان خارج از ایران دارن برای تجزیه طلبی اینجور چیزا میکنن. در شرایط جنگ داخلی کسی سراغ دزدها یعنی اون کسانی که پول از ایران دزدیدن و در رفتن نمیره. این اتفاق 100% به نفع حاکمان فاسد و به ضرر آحاد ملت تموم خواهد شد. آحاد ملت، اهم از ولایت مدار و سایبری و سپاهی و غیر سپاهی، از این جنگ ضرر خواهند کرد. مسئولان جمهوری اسلامی با عملکرد 44 سالشون ثابت کردن ایران و مردم ایران براشون اهمیتی نداره. شاید برای همین همشون بچه‌هاشون رو فرستادن خارج. همین کشورهای استکباری که فوششون میدن. کل ایران از ادامه این روند ضرر میکنه. امیدوارم به زودی حامیان این حکومت اهریمنی به خودشون بیان و بیشتر از این به نابودی خودشون و خانوادهشون و کشورشون کمک نکنن. کشور ما خانه ماست. و حالا میریم سراغ سخنرانی رهبر متوهمین غرب آسیا. به نظر من نسل‌های جدید این کشور به آشنایی بیشتر با امام بزرگوار نیازمندند. بعد از 44 سال شستشوی مغزی جوانان و نوجوانان و خردسالان، یکی از اولین حرفهاش نشون داد همه کاراشون بی اثر بوده. در همین جنبش اخیرم مردم مخصوصا جوانان نشون دادن نظرشون راجع به رهبر قبلی و رهبر فعلی چیه. برو دیگه میاد برو نمیکنم برگر خامنه‌ای لعنت بر خمینی خصوصا در مدرسه ها و دبیرستان ها. تقریبا شروع سخنرانی 1 ساعت و 13 دقیقه‌ای رهبر سرداران قاچاقچی با همین جملات بود. یعنی یه 7-8 دقیقه‌ای طول کشید تا دعاها و تعارفات معمول تموم شه و البته جمعیت حاضر هم میذاره ساکت شد، چون ساکت نمیشدن. هر حال انقدر کشش داد اون دعاها رو تا طرفداراش آروم شن صداش برسه بقیه. قبل از شروع به پرداختن سخنرانی خوبه یه مروری روی عکس‌ها با هم داشته باشیم تا با حال و هوای نحوه برگزاری سخنرانی‌های عمومی ولایت فقیه آشنا شیم.
اول اینکه محل برگزاری سخنرانی لوله کشی میشه با لوله هایی مثل داربست فلزی. خودی ها رو از غیر خودی ها جدا میکنن. بین داربست ها هم محافظ و گماشته حکومتی قرار میدن تا یه وقتی کسی احساساتی نشه یه کاری بکنه. اگه خواست بکنه حواسشون باشه و بتونن جلوشو بگیرن. حتی خودی ها هم از هم جدا میشن و هر کدام بسته به درجه نزدیکیشون به دستگاه خلافت اسلامی از هم جدا میشن. یعنی میبینید که چند تا سلول وجود داره اینجا. مسئولان برجسته، یعنی اون برجسته ترین ها، کلا از بقیه جدا میشن و روی یه سکو پایینتر از سکوی سخنرانی رهبری نشانده میشن، اونم به صورت 4 زانو، به غیر از البته جنتی که به دلیل کولت سن بعد روی صندلی نشونده بشه. بقیه حاضرین حتی خودی ها هم باید 4 زانو و 2 زانو روی زمین همجوری تنگم تنگم نشونده بشن. البته مهمونای خارجی ارج و قرب بالاتری دارن نزد جمهوری اسلامی و روی صندلی نشونده میشن، یعنی اونا رو 4 زانو و 2 زانو رو زمین نمیشونن. فکر کنم یکی از حوصله سربرترین مراسمی که مهمانای خارجی باید در شرکت کنن همین گوش کردن به حرفای تکراری رهبر بسیجیان دو عالمه. به هر حال یه عکس هم از حسن روحانی روی صندلی منتشر شد که نشون میداد زیاد خوشحال نیستش که از اون سکو پایین کشیده شده و مثل بقیه باید کف سالن بشینه. حالا برگردیم به ادامه سخنرانی رهبر متوهمین دو عالم. اولین نکته این است که امام از سرآمدان تاریخ ماست. بیش از نیمی از سخنرانیشو به اثبات همین جمله اختصاص داد آقای رهبر متوهمین. خود این نشون میده نظر عموم مردم چیه راجع به امامشون که اثبات برعکسش انقدر زمان بره. از این که بگذریم، در این شرایط فعلی کشور که از یه طرف احتمال بروز جنگ به پشت مرزهای کشور رسیده، از یه طرف منابع طبیعی کشور هر روز داره تاراج میشه، از یه طرف فساد مالی ورد زبون مسئولین برجسته زیر دست امین آقا شده و از همه مهمتر فشار اقتصادی روی دوش مردم هر روز بیشتر و بیشتر سنگینی میکنه و در نهایت نارضایتی عمومی هر روز بیشتر میشه. از این شرایط موجود تنها چیزی که در دست نظام مقدسه گفتار درمانیه. اگه راه حلی داشت رهبرشون نیم ساعت برای امامشون آسمون و ریسمون نمیبافت که اثباتش کنه که آدم خوبی بوده. فقط روی بازی با افکار عمومی مردم کار میکنن تا مردم شرایط وحشتناکی که درش هستن رو حس نکنن. همین کارو تو حوزه یاد میگیرن دیگه. منتها انقدر اینو رو مردم امتحان کردن دیگه حتی همون ارزشی ها هم با این حرفا حواسشون پرت نمیشه. شاید فقط انگشت شمار کشورهایی در دنیا هستن که پایه حقوق مردمشون ماهی $100 $100 در ماه. با این هزینه های سرسام‌آوری که تو کشور درست کردن، حکومت آخوندها مردم ثروتمندترین کشور دنیا رو به این روز انداختن. سرآمدان رو نمی شود از حافظه تاریخ حذف کرد، نمی شود حذف کرد، نمی شود تحریف کرد. دقیقاً. ولی خودش نیم ساعت دست و پا زد تا تحریف کنه. یعنی امام اینا راستی سرآمد بود. اینکه سرآمده چی بود رو این یکی امامه داشت تحریف میکرد. امام اینا که به کمک دولت‌های خارجی در ایران کار گذاشته شد، سرآمد آدمکشی و قساوت و ظلم و جنایت در تاریخ ایران بود لااقل. شاید هم در تاریخ دنیا. خود همین امام کنونی علاوه بر پیروی از صفات امام قبلی رکورددار نابود کردن یک کشور در طول تاریخه. نه اینکه تبلیغات مخالفین نتوانه چهره‌های اینها رو بد معرفی کنه. چرا؟ عرض نکردم نظر مردم چیز دیگری است. بفرما. امام کنونی هم تایید کرد. فیلم ها و عکسایی هم که در آغاز همین سال تحصیلی از مدرسه های ایران در سراسر دنیا منتشر شد، همینو شهادت میداد که عموم مردم ایران حقیقت رو دریافتن راجع به امام و این امام و امام قبلی. وقتی هم کسی حقیقت رو در میابه دیگه نمیشه بهش دروغ غالب کرد و دیگه گفتار درمانی اثر نمیکنه. این چیزیه که امام متوهمین غرب آسیا نمیفهمه. اما اونچه که در سطح امت اسلامی روی داد، تحول در سطح امت، جریان بیداری اسلامی رو امام به راه انداخت. بله،
اصلا اصل دلیل روی صندلی قدرت نشاندن امام اینا همین بود. همون تروریستایی که فعالیتاشون به کشتن چند تا سیاستمدار و محقق محدود بود، یه دفعه کشور بهشون سپرده شد و این بود که همون فعالیت‌ها به اقصی نقاط دنیا صادر شد. فقط کافیه قربانی، یعنی اون کسی که اینا استخدام در میارن، به اسلام باور داشته باشه. هرچه ایمان به اسلام بیشتر، نفوذ تروریسم اسلامی بیشتر. برای همین کشورهای مسلمان نقاط هدف آسانتری هستن برای جمهوری اسلامی. برای همین هم دارن اسلامو پخش میکنن تو همه کشورها و مهمانهای خارجی مسلمانی که در ایران میبینین در همین راستاست. هر جا هم شاگردان امام اینا یعنی پاشونو گذاشتن، مشخصه چه بلایی سر مردم اومده. وضعیت زندگی مردم سوریه و لبنان و عراق و یمن و افغانستان شهادت میده. امام نه پول داشت، نه ابزار تبلیغی داشت، نه رادیو داشت، نه خبرگزاری داشت. اتفاقا امام اینا همه رو داشت. مراجعه کنید به مصاحبه حسین علی منتظری با BBC. معاون وقت امام اینا تایید میکنه که از آمریکایی‌ها پول گرفته بودن، به غیر از کمک مالی قذافی. این که مال پول. دفتر کار سیار CIA کنار اقامتگاه امام همراه با محافظان غیر ایرانی و تعلیم دیده در نوفل-لا-شاتو هم کمک سخت افزاری خارجی رو تایید میکنه و تبلیغات شبانه روزی BBC برای در ماه نشاندن امام اینا نشون میده امام فعلی برای اثبات حرفاش به دروغ متوسل میشه. اونم چه دروغهایی؟ یعنی از توسل گذشته، یه جورایی آویزان شده از این دروغها، از یه همچین دروغهای بزرگی که اسنادش در دسترس هست. در حقیقت ولایت مداران، یعنی در حقیقت امام اینا، این امام کنونی، ولایت مداران و حامیانش رو مشتی تنبل نادان فرض میکنه که حتی حاضر نیستن اینقدر به خودشون زحمت بدن یه جستجوی ساده کنن تو اینترنت. رهبر بسیجیان دو عالم در ادامه تفسیر برجستگی‌های امام قبلی طبق معمول رفت پشت الله و اله و اینجور چیزا قایم شد تا بلکه بیورزگی‌های نظامشون رو توجیه کنه. وقتی که ایمان به خدا رو در مسائل عینی، در مسئله مبارزه با استکبار ما مطرح می‌کنیم، معنای ویژه‌ای دارد. ایمان به خدا در این مقام به معنای ایمان به وعده های الهی است. یعنی هر کی به خدا ایمان داره باید به وعده الهی هم ایمان داشته باشه. وقتی هم که به وعده الهی ایمان داشته باشه، محکوم به تحمل وضع موجود. تقصیر مدیریت اینا نیست. فعلا خدا خواسته اینجوری باشه. منظور حرفش اینه. ولی اینکه رهبر کنونی یه دفعه وسط توضیح و تفسیر برجستگی‌های امام به وعده الهی گریز میزنه، یعنی خودش هم میدونه نگرانی اصلی مردم چیه. اونم موکول میکنه به وعده الهی. خب اگر چنانچه در مقابل این حرکت ملت ایران بخواد حرکت کنه، احتیاج داره به چی؟ من عرض میکنم احتیاج دارد به همون نرم افزاری که امام در وجود خود داشت و به مردم توصیه میکرد، یعنی ایمان و امید. عرض نکردم دستشون خالیه. هیچی غیر از امید نمیتونن تحویل مردم بدن. همینجوری میگن امید داشته باشین. اونم نه به ما، به وعده الهی. اگرم بازم چیزی دستتون رو نگرفت، حتما یه کاری کردین خدا ناراحت شده به وعدش عمل نکرده. منطق اسلام کلا همینه. اما از این سخنان میشه نتیجه گرفت ناامیدی به طور محسوسی موج میزنه اطراف مقام معظم. ای مردم به امید داشتن دعوت میکنه. بعد نیست یه سری به اخبار هفته قبل از همین سخنرانی بزنیم تا ولایت مداران خودشون قضاوت کنن میشه امیدی داشت یا نه. قطار سری و سیر جنوب شمال، طرحی که بخش اصفهان قم تهران آن در حال اجراست. مسیری 410 کیلومتری با قطاری با سرعت 300 کیلومتر در ساعت. طرحی که ادامه اجرایش پول لازم دارد. طبق معمول نظام اسلامی هم که هر وقت به اینجا میرسه بی پول میشه. پولای مردم رو خرج تروریسم پروری در اقصی نقاط جهان میکنن، یا اینکه اصلا از اول خود مسئولان میدوزن میذارن جیبشون اون پولا رو، به اینجا که میرسه میگن پول نداریم. برای مثال پول همین قطاره رو تا حالا چند بار به صورت بودجه دریافت کردن، یعنی دریافت شده توسط مدیران فاسد نظام اسلامی، ولی توسط برادران سازندگی و انگلزاده هاشون دزدیده شده
و فقط همون اله میدونه که اون پولا الان تو کدوم کشور استکباری سرمایه گذاری شده. سال 82 که کلنگ کار را زمین زدن قرار بود 10 ساله همه مسیر جنوب شمال را تمام کنند. حالا 10 سال از موعد گذشته و هنوز مسیر اصفهان قم تهران هم تمام نشده. این نباید به صورت یک آرزو در استان اصفهان باشه مردم اینجا. معرفی میکنم نسخه دوم اتوبان تهران شمال که 25 سال هنوز به اتمام نرسیده. توجه داشته باشین که قرار بوده در 10 سال کل طرح جنوب به تهران، یعنی راهن سری و سیر جنوب احتمالاً بندرعباس جایی به تهران تموم شه تو 10 سال. الان 10 سال گذشته هنوز 1/4 مسیر هم به پایان نرسیده. اینقدر عقب نظام اسلامی از برنامه‌هایی که مربوط به مردم میشه. اگر خط اعتباری زودتر تامین نشود، گذشته از ضررهای اساسی در کشور در قراردادهای ساخت و ساز هم ممکن است مطالبه خسارت ادعا شود. اگه نشه طرف خارجی چقدر خسارت از ما خواهد میتونه معادل همین عددی که تا الان هزینه شده رو ادعا بکنه. به ازای هر سالی که اجرای این طرح از برنامه عقب مونده، ضمن این که بین 20 تا 30% به هزینه‌های اجرای اون اضافه شده، به همین اندازه کاری که انجام شده فرسایش پیدا کرده. عرض نکردم امام کنونی سرآمد ضرر زنندگان به کشور در طول تاریخ، یعنی کاری که به مردم تحویل ندادن هیچ، بلکه مردم رو بدهکارم کردن. داستان از این قراره که اول یه بودجه‌ای به اینجور پروژه ها اختصاص پیدا میکنه، بعد برادران سازندگی میان سهمشون از روش برمیدارن میذارن جیبشون، پروژه رو واگذار میکنن به یه سری دیگه از برادرانشون. اونها هم برای اینکه یه کمیسیون نون و آبدار و چرب و چیلی گیرشون بیاد، میرن یه قرارداد یه طرفه با تعیین ضرر زیانها میبندن با یه شرکت خارجی، واگذارش میکنن به یه شرکت خارجی. شرکت خارجی هم برای هر سال دیر کرد خسارت میگیره، خسارت برمیداره. خیلی راحت. اینجوریه که یه پروژه 10 ساله 40 سال طول میکشه تموم میشه در نظام اسلامی. صرفاً جهت اطلاع بسیجان دو عالم عرض کنم که پروژه های مشابه این در کشورهای استکباری در کمتر از 3 سال به پایان میرسه. کشورهایی که نه برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای دارن و نه موشک بالستیک میسازن. بر اساس قانون بودجه امسال بانک مرکزی باید تا پایان فروردین ماه آیین‌نامه مربوط به تسهیلات پرداختی بانک‌ها به کارمندانشون رو تدوین و ابلاغ میکرد، اما این کار تاکنون انجام نشده است. در رسانه مطرح شد مسئله پرداخت وام به کارکنان بانک‌ها بود. قیافش یه جوری میکنه انگار خبر نداشته، مثلا تعجب کرده، انگار نه انگار که خودش 7-8 سال رئیس سازمان بازرسی کل کشور بوده، بعدش هم شده رئیس قوه قضاییه اسلامی. یعنی به هیچ مدلی از وعده هاشون عمل نمیکنن مسئولان نظام مقدس. هیچ جوری زیر بار اجرای قانونی که یه نفع کوچولو به مردم برسونه نمیرن. به هر حال این گزارش 1.5 ماه بعد از موعد اجرای اون قانون منتشر شده که با اطمینان بهتون میگم تا 1.5 سال دیگه هم این آیین‌نامه تدوین نخواهد شد. یعنی به بودجه سال دیگه هم نمیرسه. گزارش منتشر شده بر روی درگاه اینترنتی بانک مرکزی نشان میدهد که بانک‌ها مجموعاً بیش از 164,000 میلیارد تومان به کارمندان خود وام پرداخت کردند. وام‌هایی که با نرخ‌های عجیب و غریب هم پرداخت شده است. بعضی از بانک‌ها ملاحظه شده که نرخ‌های 4%، 7% و 10% در واقع برای پرداخت تسهیلات به کارکنان خودشون در نظر گرفتن. توجه کردی؟ این بانک‌ها به همه کارمنداشون از این واما پرداخت نمی‌کنن. اول خودشون یه لقمه چرب و نرم، چرب و چیل از روش برمی‌دارن. خودشون منظورم برادران بخش بانکداری. اون عده خاص که سهم خودشون اول برمی‌دارن، یه مقدار از این 164,000 میلیارد تومان رو بین کارمندای مجیزگوشون تقسیم می‌کنن. بعد این وامه رو هم به یه کار درست و درمون نمی‌زدن که همشون. میبرن 2 مرتبه با نرخ بالاتر بهره میدن به خلق الله. اینجوری میشه که هم تورم در کشور بالاتر میره، هم ورشکستگی و بیکاری بیشتر میشه، فقط برای اینکه یه مش مفخور بی سواد پولدارتر شن.
و دقیقاً به همین دلیله که هیچ وقت اون آیین‌نامه تدوین نمیشه. بانک مرکزی مکلف است گزارش تسهیلات پرداخت تکلیفی که در موعد مقرر در قانون انجام نشد و 10 اردیبهشت معاون نظارت بانک مرکزی وعده داد تا پایان اردیبهشت ماه این آیین‌نامه ابلاغ می‌شود. امیدواریم در اکثر تا 2 هفته آینده جمع‌بندی کنیم. پایان اردیبهشت ماه هم رسید و خبری از این آیین‌نامه نشد و آقای سروش وعده 1 هفته دیگر را دادند، اما باز هم خبری نشد. باز هم از آقای سروش پیگیری کردیم. ما در هیئت عامل بانک مرکزی مطرح کردیم، یک اصلاحاتی رو قرار شد انجام بدیم که مجدد برگشت داده شد. همینجوری مردم رو سر میدونن. کدوم آدم عاقلی به اینا امید میبنده؟ ما تفکیک بانک ها رو داریم که هر بانکی چقدر تسهیلات گرفته، اما کارکنان بانک مرکزی کجا این عددها ثبت شده؟ اتفاقا سوال بود که بانک مرکزی کجا گرفته؟ کارمندان بانک مرکزی حالا در این جلسه نمیشه، ولی شما بدانید که من فقط بس خبر دارم به شما میگم، فقط در سال گذشته گزارش منتشر بشه، حتما باید میشده. خب ولی اصلا چون بانک مرکزی عددهاش بعضا از این عددها خیلی بالاتر و یه مقدار چربتر هم داره دریافت میشه، کسی سمتشون نرفته و اعلام نکرده. چه خبره تو مملکت؟ ایشون نماینده مجلس شورای اسلامی، از ادبیاتش تعجب نکنید. خلاصه یه وضعیه در مملکت ها. این نتیجه حکمرانی اسلامی در نظام مدیریتی کشوره. خود مجری از همه فاسد داره. تازه اینا در سطح مدیران برجسته کشور نیست. این فساد همین خرده پاها و مجلسگویان بی‌نام و نشان نظام اسلامیه. چرا بقیه بانک ها دارن تخلف میکنن؟ چرا تکالیف قانونی زمین میمونه این کار رو انجام نمیدن؟ به خاطر اینکه بدنه بانک مرکزی خودش در این موضوع آلوده شده. چون آلوده شده و تسهیلاتی رو داره دریافت میکنه که بعضن این کارکنان دیگه نمیتوانن نظارت رو بانک ها داشته باشن، مسئله اینجا داره حل نمیشه. و این آلودگی، همون فساد، همینجوری از بانک مرکزی به دولت، از دولت به قوه قضاییه، از قوه قضاییه به جاهای دیگه و آخرش هم از وسط بیت رهبری، یعنی خونه همین امام کنونی سر در میاره. برای همین این معضل فساد هرگز در جمهوری اسلامی حل نمیشه. و برای همینه که رهبرشون هم نمیاد یه راه حل ارائه بده، فقط به مردم میگه به وعده الهی امید داشته باشید، یا اینکه کلا ناکارآمدی نظام و اوضاع خراب اقتصادی کشور رو میندازه گردن دشمن. دشمنی استکبار با ملت ایران با عقب نشینی های موضعی از بین نمی رود. بعضی اشتباه میکنن، خیال میکنن ما در فلان قضیه عقب نشینی کنیم، این موجب میشود که دشمنی آمریکا یا دشمنی استکبار جهانی یا صهیونیستا با ما کمتر بشه. نه، بعضیا انگار یکی دیگه بود اومده بود نیم ساعت صغر و کبرا میشست تا بگه باید نرمش قهرمانانه بشه. ما مخالف با حرکت‌های صحیح و منطقی دیپلماسی هم نیستیم ها، چه در عالم دیپلماسی چه در عالم سیاست‌های داخلی. نه، بنده معتقد به همون چیزی هستم که سالها پیش اسم گذاری شد، نرمش قهرمانانه. عیبی نداره، نرمش ها در یه جاهایی بسیار لازمه، بسیار خوبه. بله، حالا مثل یه آدم ترسو میخواد بگه اون عقب نشینی ها تقصیر یکی دیگه بوده. ظاهرا قراره الان دوباره جلو نشینی کنن و این اصلا خبر خوبی برای مردم ایران نیست. در موارد متعددی عقب نشینی های ما موجب شد که اونها جلو آمدن، بیشتر متعرض شدن. اینا به این عقب نشینی ها راضی نمیشن. اون چه اونا میخوان این است که ایران رو به دوران قبل از انقلاب برگردانن. اگه اینا دوران قبل از انقلاب میخواستن که BBC رو پشت امام نمیذاشتن، محافظ آمریکایی برای امام نمیذاشتن، بلیزر سفارت آمریکا رو نمیفرستادن به استقبال امام که. خلاصه این جنگ زرگری هم صرفاً برای سرکار گذاشتن مردم ایرانه و البته یک بهانه برای سرکوب راحت‌تر مردم ایران. اونچه که مسلمه تعیین سیاست خارجه در نظام اسلامی مستقیم به عهده خود دروغگوشه، نه کس دیگه. این رو هم بدانن همه، سیاست خارجی در هیچ جای دنیا در وزارت خارجه تعیین نمیشه. سیاست خارجی در همه جای دنیا مربوط به مجامع بالادستی وزارت خارجه است. همه هم میدونن که در این جای دنیا بالادست وزارت خارجه کیه. ما قبلا هم اعلان کردیم، قبل از این حرفا ما گفتیم
درباره موضوعات خاصی که مصلحت بدانه نظام جمهوری اسلامی با این شیطان برای رفع شر او و برای حل مشکل مذاکره میکنیم. توجه کردین بسیجیان عالم؟ این کسی که با شیطان هم مذاکره میکنه، برای همینه که رکورددار نابود کردن کشوره، اونم در طول تاریخ. به هر حال ظاهرا موضوع نارضایتی در درون نظام شدیدتر از اونیه که ما فکرشو میکنیم. برای همین رهبر نظام اسلامی درست بعد از تفسیر برجستگی‌های امامش رفت سراغ مذاکره با غرب و دلیل ادامه جنگ زرگری با شیطان رو توجیه کرد و بعد هم دق و دلی چند ماهش رو از شعارهای مردم در خیابان بالاخره بالا آورد. توجه کنید، همه توجه کنن. آخرین تلاش دشمن، البته تا حالا، آخرین تلاش تا حالا، در آینده کارهایی خواهم داشت. آخرین تلاش دشمن همین اغتشاش‌های پاییز گذشته بود. چه التماسی هم میکنه. خودش هم از ثبات نظامش مطمئن نیست. تقریبا مطمئنه با وضع موجود مردم دوباره به خیابون باز خواهند گشت. طبق معمول هم اعتراضات مردم رو میندازه گردن دشمن، یعنی همون شیطانی که خودش اعتراف کرد باهاش مذاکره میکنه. اگه این دشمن و دشمن بازی نبود، نظام اسلامی تا حالا 100 باره به دست مردم نابود شده بود. یک حکومت دست نشانده اربابش رو دشمن معرفی میکنه تا راحت‌تر بتونه اموال مردم رو غارت کنه. یک سناریوی قدیمی و شیادانه. دشمن اصلی و خطرناک، یعنی اصلی ترین دشمن و خطرناک ترین دشمن مردم ایران، همین آخوندهایی که به اعتراضات مردم میگن اغتشاش. در داخل اراذل و اوباش اینجور حرکت کردن، افراد مغرض اونجور شعار دادن. آخوندا وقتی احساس ضعف میکنن فحش میدن. اینکه جوانهای برومند ایران رو اراذل و اوباش میخونه، یعنی به شدت از این جوانها وحشت کرده. کدوم رهبر سیاسی مردم خودش رو اراذل و اوباش میخونه؟ فقط یه دشمن این کارو میکنه. ما مشکلاتی داریم البته، اما در مقابل اون حوادثی داریم، پدیده هایی داریم که همه امید آفرین است. بازم توسل به امید، اونم با این مسئولان فاسد. واقعا حالیش نیست. جوانای مملکت گوششون به این حرفا بدهکار نیست دیگه. دنبال زندگی و آزادیشونن، دنبال آیندهشونن و براش جانفشانی میکنن. شیوه های دشمن در شبه آفرینی و یأس آفرینی رو خنثی کنن و من به شما عرض بکنم یکی از این شیوه ها بدبین کردن جوانان به مسئولان کشور، به حرکت کشور، به حرکت سیاسی کشور، به حرکت اقتصادی کشور. صدا رو اکسپایر شده بود کامل، یعنی دیگه به درد سخنرانی هم نمیخوره این پیرمرد متوهم. بعد از 1 ساعت سخنرانی به این روز افتاد. برای همین مطالبش راجع به انتخابات و نیمه کاره رها کرد و سخنرانیش رو دقایق بعد تموم کرد. لازم نیست کسی کاری بکنه تا جوانها رو به حرکت مدیران کشور بدبین کنه. خود مدیران با عملکردشون این کارو کردن. خود جوانها از صبح که از در خونه بیرون میان، همه دلایل تباه شدن آینده و زندگیشون رو به چشم خودشون دارن میبینن و میفهمن که خودشون باید زودتر دست به کار شن. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما با دیگر دوستانتان به اشتراک بگذارید این برنامه. به صفحات اجتماعی اپوزیت سر بزنید و در ضمن طرح هرم آزادی رو حتما مطالعه بفرمایید. با سر زدن به وبسایت opposite.com upozit.com و کلیک روی این آیکون به صفحه مخصوصی که برای این برنامه، برای این طرح هرم آزادی در وبسایت اپوزیت ساخته شده دسترسی پیدا می‌کنید. برنامه‌ای است برای متشکل کردن مردم. تنها ابزار مورد نیاز برای عملی کردن این طرح خودباوری و مسئولیت پذیری فردی است. دست روی دست گذاشتن شرایط زندگی رو هر روز سخت‌تر از دیروز می‌کنه. با امید آزادی در همین نزدیکی.
تا ایداری بعد شب و روزتون خوش و بدرود.